از خاک وطن دور به دل یاد وطن برد. از باد وطن دور به دل باد وطن برد. روزی که به غربت کده آورد خیالش، لرزون نفسش از دل او داد وطن برد. مؤلف این سطرها شاعر غریب تاجیک زبیدالله اماندالله بالاخره در ملک غریبی هنگام در مهاجرت کاری در جمهوری یاقوتستان روسیه قرار داشتنش از عالم چشم پوشید. علت مرگ شاعر گفته نشده است. زبیدالله اماندالله 1 اکتبر سال 1966 در دهه مرغیدر جماعت رودکی شهر پنجکن به عالم آمده است. او سال 1991 دانشگاه تکنیکی به نام ابوریحان بیرونی شهر تاشکند جمهوری ازبکستان را با اختصاص مهندسی کانهای زیر زمینی ختم کرده چند سال در کان مرمر تلالگل چون مهندس کار کرده، سپس در زادگاهش آموزگار تیاری حربی بود. زندگی او را وادار نمود که به مهاجرت مهنتی رود. از سال 2002 در کانهای طلا و سرمه سر لخ، خانگلس، طلا کوبی، ایخل و اینتر جمهوری یاقوتستان روسیه به حیث مهندس کار میکرد. با آنکه زبیدالله اماندالله مهندس بود و کسب کارش هم تکنیکی، ولی به شعر و ادبیات علاقه زیاد داشت. از او 5 کتاب شعر با نامهای طلوع آتش رنگ مهر، روز تنهایی، خاکستر و آتش، اوهی که از جگر و گردش گرد ترکش درد به یادگار ماند. به حساب مقامات خدمات مهاجرت تاجیکستان سال 2021 در خارج از کشور و اساساً در روسیه 950 تن از شهروندان تاجیک به زندگی پدرود گفتند. زبیدالله اماندالله در یک شعرش چنین مصرعها داشت: وطن در سایه سنگت بمیرم، وطن در جلوه رنگت بمیرم، فراخوا میدید پای غریبی، وطن در دامن تنگت بمیرم. ولی افسوس که شاعر این آرزو و ارمان خود را که مردن در دامن تنگ و سایه سنگ وطن بود جامعه عمل پوشاندن نتوانست و نه دامن وطن و در سایه سنگ زادگاهش، بلکه در فاصله های هزاران کیلومتر دور از مرغیدر در ملک سرد و قهرتون غربت جان داد. خداوند روان این هموطن صاحب قلم و غریب ما را شاد گردان.